سلام دوستان، من الان تو شهر جدید اندیشه هستم. شهر اندیشه دوستان در جنوب غربی تهران در بخش مرکزی شهرستان شهریار در استان البرز قرار داره. هدف اصلی از ساخت این شهر جدید این بود که تراکم جمعیت رو توی تهران کم بکنن. اینجا اصول شهرسازی خیلی خوب رعایت شده و خیابونهاش استاندارد ساخته شده. یه در واقع شهر خلوتی هست، در عین حال خوش آب و هوا و مجهز به در واقع خیلی امکانات، بازار و مراکز خرید خیلی خوبی داره و به همین خاطر جمعیت زیادی نه تنها از تهران بلکه از تمام نقاط ایران اینجا ساکن شدن و به کسب و کار مشغولن. اینجا فاز یک شهر اندیشه هست که در واقع بازار و مراکز خرید خیلی زیادی اینجا هست. همیشه خیلی پر جمعیته ولی الان به خاطر وزش باد شدید جمعیت کمی رو اینجا میبینید. همه چیز دلم به خاطر تو از تو همه رو